سلام عشقای من، حالتون چطوره؟ من امید بروکسم و خوش اومدید به این ویدیوی دیگه. بچه ها توی این ویدیو قراره بریم با هم دیگه یه باندل خیلی خفن و ایزی بخریم و بعدش هم بریم سراغ گیم پلی مشتی توپ به توپ. پس مثل همیشه لایک و کامنت و سابسکرایب کردن چنل فراموش نشه. لایک کردن ویدیو هیچ هزینه ای برای شما نداره و یک ثانیه وقتتون رو میگیره، ولی برای من یه دنیا ارزش داره. پس همین الان ویدیو رو لایک کن که تعداد لایک ها بره بالای 100 تا. بچه بین دو تا باندل من موندم که الان با هم دیگه میریم میبینیم که کدومو میگم. حالا شما هم نظر بهم بدید که بخریم ادامش یا نه. و بین باندل سراف، یعنی این باندل و این یکی باندل، موندم که کدومشو بخریم. خب و به نظر من امروز اسکین سرافا بخریم، باندل سرافا که آیتماش هم میبینیم یه دونه اکوی خفن داره، یه دونه نایف داره و یه دونم مال مولتی، یه دونه بکپک، چارم، کالین کارد، یه دنس باحال هم داره. دنس شو ببینید خیلی باحاله، خدایش خیلی ایزیه، چیز باحالی از توش در آوردن. یه دونم اسپرو و یه دونم قابکس. بایم سری بخریمش و بریم سراغ گیم پلی. بچه اگر دوست دارید باندل دومی هم بخریمش، داخل کامنت ها بنویسید حتما باندل ها بخر، یا مثلا بنویسید باندل ها بخر اینجور بنویسید، یا بنویسید باندل دو، ببینید ها باندل دو بنویسید، من خودم متوجه میشم که مثلا منظورتون باندل دومیه. که اگر شما هم موافق باشید اونا بخریمش با هم دیگه و ویدیوشو براتون بذارم. بچه اینم از باندل. بریم سراغ گیم پلی که اصلا یه گیم پلی مشتی و توپل مپل براتون آوردم که اصلا عالی حال کنید. خدایش رنگ‌بندی خیلی خفن و خیلی کار شده روی این اسکین و خیلی باحاله به نظر من و اصلا خیلی جذاب و گوگولیه. بچه ها بریم توی گیم. اصلا کیلای خیلی خفنی زدم براتون که اصلا حال کنید. اصلا ابهت اسکین همین خدایش خیلی خفنه، خدایش خفن به مولا که به مولا. بچه ها از کیفیت صدا چطوری؟ راضی هستید از کیفیت صدا؟ اصلا متوجه شدید ارتقای کارا؟ یه هوی داریم میتره کنیم، اصلا عالی دارم، اصلا یه کارهای خیلی خفن هم میکنم به زودی، فیس کم و اینجور چیزا همه چی داریم. البته یه خورده زمان میبره فیس کم و اینا، چون باید یه اتاق آماده کنی و اینا، اتاق خیلی وقت میبره که تجهیزات بخری، نمیدونم پنیر آکوستیک، کلا همین کارو بخوای بکنی خیلی طول میکشه، ولی کلی کارهای خفن قراره بکنیم. منتظر ویدیوها باشید، منتظر اتفاقات خفنی که قراره توی کانالمون بیفته باشید، که قراره اصلا کلا بهتره کنیم. یه چیز میگم، یه چیز میشنوید، یعنی اصلا کارهای تو راهه که اصلا پشم ریزون کلکوپرتون فر میخوره. اینجور بهتون میگم، بس منتظر ویدیوها باشید، حمایت کنید، ویدیوها رو لایک کنید. دیگه براتون بگم ویدیوها رو که لایک کنید من کلی انرژی میگیرم، کامنت بذارید کلی انرژی میگیرم و باعث میشه که من همه روز ویدیو بتونم آماده کنم. الان که میبینید همه دارم ویدیو آماده میکنم، همه روز ویدیو آماده میکنم و براتون سر ساعت آپلود میکنم و کلی براتون جایزه گذاشتم، مثل همین جایزه 80 تا سی پی برای کامنت و لایک اول، اینا گذاشتم براتون. شما به هم انرژی دادید، اگر میدیدم حمایت کمه هیچ موقع جایزه نمیذاشتم. پس بچه حمایت کنید که جایزه ها رو بیشتر کنیم، که مثلا توی اینستا مسابقه بذارم براتون، اینجا بین شما دنبال کننده ها مثلا رفیقای خودم براتون جایزه بذارم، گیو اوی بذارم و کلی کارهای خفن دیگه بکنیم. همه چی بستگی به حمایت های شما داره. اگه ببینم مثلا بازدیدامون رسید به 2000 تا 3000 تا، مثلا بازدید هر ویدیو الان روی 1.5 بین 1.5 تا 2، ولی اگه دیدم بازدیدهای ثابتمون مثلا شد 2000 تا الی 3000 تا، یه گیو اوی خیلی خفن مثلا سی پی 5000 تا و اینا براتون میذارم که اصلا حال کنید. پس همه چی بستگی به حمایت های شما داره، حمایت کنید، حتما حتما حمایت کنید که بیایم بالا و وقتی که ببینم حمایت دارید میکنید منم براتون کلی کارهای خفن میکنم که اصلا عشق کنید. پس همه چی بستگی داره به شما. الانم بریم داخل گیم پلی و اگر نکاتی باشه بهتون میگم. بچه‌ها دقت کنید، وقتی که میری پلتفرم فقط رو زیپلاین باشید. خب رو زیپلاین باشید. این پرکی هم که انداختم هیپ فایر قوی میکنه. خب انداختم برای یارم، هیپ فایر زدن گانو قوی میکنه. اگر از این پرک داخل دراپ بیشتر پیدا میشه و پلتفرم و اینا، زیاد رو زمین دیگه پیدا نمیشه، قبلا بود ولی الان دیگه پیدا نمیشه. اگر که شما از این پرک دید حتما روی مثلا روی MX9 یا روی شاتگان، حتی اگر پرک اسلایدر ندارید البته روی HS بنازید، یا مثلا روی گانایی که هیپ فایر باش میزنید، خب اسکوپ نمیگیرید باش رو هیپ فایر میزنید، روی اونا بنازید که اصلا هیپ فایرشو میکنه خدا، یعنی عالی میکنه هیپ فایرشو، محشر، اوه دارن از بک میزنن، یعنی هیپ فایرشو میکنه عالیه. این پرکا اگر جای دید حتما بردارید و
ازش استفاده کنید خودتون تصویرشو میبینید، یعنی خیلی باحال و خفن و ایزیه. اینجا یه باگ سمی میخورم که من قبلا شنیده بودم، از بچه‌های یوتیوب شنیده بودم که مثلا این باگو میخورم موقع گیم پلی و این جور چیزا، ولی من خودم نخوردم. ببینید اینجا را من اسکوپ گرفتم رو انمی، یهو رفت آسمون، اسکوپم یهو رفت تو آسمون. اصلا وقتی که این اتفاق افتاد کلکوپرم ریخت، یعنی اصلا گفتم وات سو وا، این مال چیه، این قضیهش چیه، یعنی اصلا مونده بودم چرا این اتفاق افتاد، قضیه چیه، از چه چیزی میشه. بعد از بچه‌ها که پرسیدم گفتن این باگ مثلا مال دو سیزن قبل و اینجور چیزا از اون موقع اومده و کلا این باگ هستش و الان کلا برای خیلی ها این باگ میخوره و دلیلش هم هنوز پیدا نشده. ولی من تا هفته قبل این باگ رو نداشتم، نمیدونم دوباره داره آخر سیزن میشه و سیزن داره جدید میشه فکر کنم. آره دوستان عزیز، همکنون انمی همکنون انمی ای خدا، انقدر با بچه ها میگیم میخندیم سر این قضیه. یه دونه ویدیو هست فکر کنم خیلی همه دیده باشید دیگه، اون طرف میگه دوستان عزیز همکنون آهو، الان ما تو بازی میگیم همکنون انمی ای خدا. بریم ادامه ویدیو ببینیم دیگه چه خبر. توی مثلا گیم پلایی که من و رفیقم میریم برای هم دیگه چالش میذاریم، مثلا میگیم داره میره سمت انمی فایت بده، بهش میگم باید با تبر بزنی، خب مثلا میگم با تبر بزنی. اینجا هم که دیدید خورد از انمی، من براش چالش گذاشتم، گفتم که باید بری با تبر بزنیش، حالا انمی باشه یا بات باشه، بستگی به شانس خودت داره. حالا بستگی داره که مثلا سریعتر اون بگه بهم، مثلا یادش بره یا نه، یا مثلا من سریعتر بهش بگم. نینجا شاتو ببینید مولایی، به مولا که به مولا، ولی نیافتادم، اون اولیشم خورد، دقت کنید. و بچه اینجا هم آخر ویدیو برام چالش میذاره که میگه باید از این به بعد همه را دیگه با نایف بزنی، یعنی کیل آخر را باید با نایف بزنیم، حالا هر کسی زودتر زد. و من اون نایف اون بند خدا براش من چالش را گذاشتم، گفتم باید بری، گفت انمیه، گفتم نه دیگه باید بری با نایف بزنی، چالشه، سطحت میره بالاتر، سطح تا ببر بالا، میدونی چی میگم، با این جالش ها سطح تا ببر بالا. این هم یک کیلدوزی مولایی ازش، خداییش دیدید من روبه از فاسسکوپ مخواستم بزن تق یه دون از اون عقب زد. و اینجا داشتیم در مورد چالش صحبت میکردیم که گفت همه گان و اینا تو باید بندازی و بعدش بریم سراغ کیل آخر، که اینجا باید بریم کل بک بک آده رو، فقط یه وست داشته باشی یا یه دونه نایف، همین من وستم 100% کنم اینجا با بریم که دیگه گانو اینامونو بندازیم. و من اولش دلم نمیومد که بخوام مثلا شاتگانو بندازم، گفتم یه موقع میری فایت میدونی انمی در میاد، اون موقع باید چیکار کنی. و دیگه با کمی کلنجار رفتن و این ورما من یه لحظه HS رو نگر داشتم ننناختم کلا و بکپک رو کلا خالی کردیم، آدر و آرمور رو دیگه نمیدونم هر چی که بود و نبود ریختیم زمین. خب نگاه کن اصلا لوتا همه چی ریختیم زمین و دید شاتگان دستم، گفت که شاتگانم بنناس، گفتم باش و شاتگانم انداختیم و بریم سراغ کیل آخر ببینیم کی میزنه. بله نینجا اینجور جاها به کار میاد، یک تق دو و اینم نایف میشه و دومین چالش هم خودم میبرم. خب بچه ها مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودید، عاشقتونم، لایک کامنت و سابسکرایب کردن چنل فراموش نشه. تا ویدیو بعدی فعلا خدا نگهدار.